سناریوی حذف محمد علی طاهری و نابودی عرفان کیهانی حلقه توسط رژیم جمهوری اسلامی. تاکتیک‌ها و شگردها. قسمت 4. چرا رژیم جمهوری اسلامی دشمنی خود با محمد علی طاهری را پس از آزادی او از زندان با بکارگیری شگردها و توطئه چینی‌های جدید ادامه داد؟ سپاه پاسداران که در طی قریب 9 سال با تمام قوای فکری و امنیتی خود کمر به قتل حکومتی محمد علی طاهری بسته بود، سرانجام با تبرئه شدن او از تمامی اتهامات، نتیجه‌ای جز بی‌آبرویی و رسوایی تاریخی برای قوه قضاییه ایران در سطح بین‌الملل به دست نیاورد. قرارگاه تروریستی سارالله و تیم زبده اطلاعاتی و امنیتیش که با صرف میلیاردها تومان هزینه مسئول مستقیم پرونده‌سازی علیه محمد علی طاهری شده بود، در راستای پروژه حذف فیزیکی بنیانگذار مکتب عرفان کیهانی حلقه مرتکب انواع اقدامات غیرقانونی و خودسرانه شد. اقداماتی که محمد علی طاهری بارها در نامه به سران حکومت و نهادهای قضایی و با نوشتن کتاب دفاعیات من پرده از جزئیات تکان دهنده آن برداشته بود. تصویب قوانین من درآوردی برای جلوه قانونی بخشیدن به حکم اعدام، از جمله تصویب ماده 286 قانون مجازات اسلامی، تلاش سیستماتیک اطلاعاتی برای انتساب اتهامات عجیب و غریب به پرونده، فریب مراجع تقلید و اخذ فتوای جعلی و متقلبانه از 3 تن از آنها مبنی بر ارتداد محمد علی طاهری، تنها نمونه‌های کوچک از اراده سپاه پاسداران برای از میان برداشتن بنیانگذار مکتب عرفان کیهانی حلقه بود. جمهوری اسلامی نه تنها با انواع شکنجه‌های جسمی و روحی نتوانسته بود موفق به اخذ اعتراف کذب زوری از محمد علی طاهری شود، بلکه با یک مبارز در زندان روبرو بود که برای اثبات بیگناهیش حاضر شد 17 بار اعتصاب قضا، 8 بار به کما رفتن، 17 بار اعدام نمایشی، ترور بیولوژیک و انواع ظلم و ستم علیه خود را تاب بیاورد، اما زیر بار اعتراف کذب زوری علیه مکتب خود نرود و به گوش جهانیان برساند اندیشه مکتب عرفان کیهانی حلقه یک اندیشه معرفت پژوهانه و صلح طلب است و اسارت او چیزی جز یک پاپوش امنیتی در جهت سرکوب صاحبان فکر و اندیشه در ایران نیست. او از امنیتی ترین بازداشتگاه ایران یعنی بند 2 الف زندان اوین در نامه‌ای خطاب به احمد شهید، گزارشگر ویژه حقوق بشر در امور ایران، شروع به افشاگری درباره شکنجه‌های جسمی و روحی که در حق خود و دیگر زندانیان اعمال می‌شد کرد و با پذیرفتن تبعات خطرناک این اقدام جزئیات تکان دهنده‌ای از مخوفترین بازداشتگاه امنیتی ایران افشا کرد تا از قساوت و بیرحمی و جنایات هولناک نهادهای امنیتی نسبت به زندانیان پرده بردارد. محمد علی طاهری با مشاهده حجم قساوتی که در حق زندانیان بیگناه اعمال میشد گفته بود در شرایط غیر انسانی زندان تلاش برای دفاع از حقوق بشر نسبت به عرفان برایش در اولویت قرار دارد و این اقدام را رسالت خود می‌داند. پیغام این مبارز در بند در غیرقانونی ترین پرونده تاریخ جمهوری اسلامی با چنان برد رسانه‌ای به فراسوی مرزها رسید که شخصیت‌های برجسته علمی، هنری، فرهنگی و فعالان حقوق بشر در سراسر دنیا، سازمان ملل متحد، کنگره آمریکا، سازمان عفو بین‌الملل، کمیسیون آزادی ادیان آمریکا و دیگر نهادها نسبت به اسارت و حکم غیرقانونی اعدام او واکنش سخت و قاطع نشان دادند. در تاریخ 29 خرداد ماه سال 1390 پرونده محمد علی طاهری به عنوان یکی از چند پرونده مهم نقض حقوق بشر روی میز شورای حقوق بشر سازمان ملل قرار گرفت. این شورا در جلسه خود در لاهه ضمن بررسی این پرونده، رفتارهای غیرقانونی رژیم و وضعیت بسیار وخیم محمد علی طاهری و شاگردانش که در زندانها تحت فشار بودند را عمیقاً محکوم کرد.
نام محمد علی طاهری همچنین از سوی مجموعه فعالان حقوق بشر در ایران هرانا به عنوان یکی از 13 نخبه‌ای که حقوقشان در ایران نقض شده به شورای حقوق بشر سازمان ملل گزارش شد. انسان‌های آزاده زیادی کمپین‌های متعددی برای لغو حکم اعدام او به راه انداختند و هر کدام از این کمپین‌ها و نامه‌های سرگشاده به بیش از 10,000 امضا می‌رسید. این پوشش گسترده خبری آبرو و مشروعیت دستگاه قضایی ایران را بیش از گذشته در سطح بین المللی زیر سوال برد، به خصوص زمانی که دوبار حکم اعدام محمد علی طاهری توسط دیوان عالی کشور به دلیل بی‌پایه و اساس بودن اتهامات و نقض ادله کافی نقض شد و حتی یک مورد از اتهامات انتصابی در پروندهش به اثبات نرسید و این پایان بندی سند محکمی بر بی‌عدالتی قوه قضاییه و بیگناهی محمد علی طاهری بود. حقوق بشر به طور کلی، مجامع علمی خیلی سریع متوجه شدن که پرونده من یه پرونده کاملا ساختگی، یک پرونده که چیزی نداره، کاملا همه چیزش غیر قانونیه، بازداشتش غیر قانونیه، حبس مثلا غیر قانونیه، مخصوصا از سال 94 که دیوان عالی کشور اتهامات رو مردود شناخت، ولی باز ادامه دادن و اعدام اضطراری کردن که حالا در قانون خودشون پیش بینی کردن که باز هم دادگاه بتونه اصرار کنه که ما اصرار داریم ایشون رو اعدام کنیم. حالا این از چیزای عجیب قانون هست که قانونگذاران میتونن جز قانون ایران هست و تقاضای اعدام اضطراری کردن که سال 96 دوباره دیوان عالی کشور حکم اعدام اضطراری را هم مردود شناخت و احکام صادره دیوان عالی کشور شعبه 33 جناب قاضی نیازی و همراهان برای همیشه در به اصطلاح سند قوه قضاییه به عنوان یک مدرک استثنایی باقی میمونه که اونها از در واقع خود من و این جریان فکری وحشت داشتن. دلیلی نبود، افساد فی‌الارضی رخ نداده بود، جرمی تحقق پیدا نکرده بود، اونطور که اونها میگفتن اتفاق سوئی نیفتاده بود. خلاصه مجامع جهانی خیلی زود متوجه شدن که این موضوع ساختگیه و در واقع یه معلم بیگناه، اونم در زمین اسپریچوالیتی و معرفت و معنویت، داره تومه و قربانی مسائل امنیتی و انحصار طلبی های یک عده‌ای داره میشه و اونها هم پیگیری ها و تلاش های زیادی کردن و مکاتباتی با قوه قضاییه داشتن، اسناد و مدارک میخواستن، اینا هم اسناد و مدارکی دستشون نبود و اینا همه اتکایشون به گرفتن به اصطلاح اعتراف های کذب زوری بود که یکی از این شیوه ها هست که اون رو هم موفق نشدن.